ولی باز حضرت عمر خواهش کردم، پروردگار را گفتم چنان آیت روان کن که کلا ممنوع باشد. بعدا همین آیت آمد. عرق، قماربازی، دادر عزیزان امروز لپتاپ بازی داریم، امروز قماربازی داریم، امروز اگروای اتومات داریم. این پولهاتان هر یک تنگش در پیش خدا در جواب میگین. این مردم همه را فساد کردین، این مردم را بانکرات کردین، این مردم را دربدر کردین، این مردم را قرضدار کردین. شما در او سبب دارید. این راه درآمد 4 تنگه حرام که از همینجا می آید و میان ببن راه حلال در کار کن. همین آدمایی که اگروای اتومات ندارن، لتا ندارن، قمار ندارن، مردن از گشنگی. همینان صاحب خانن، صاحب ماشینن، صاحب زنن، به همه چیز رسیدن. افسوس که تو عقیده ریسک از جانب خدا هست، تو هم عقیده را نداری. بعدم برادر عزیز، خداوند همین خمر و قمار و بت پرستی و فالبینی را پلید گفت و عملهای شیطانی گفت. دوری جوید از اینها گفت، نجات از پیشگاه پروردگار بیابید. اینا باز گفتم برای که این دفعه باز سوره نساء آیت 43 را تحقیق کنید. کنی بین همین تا چه اندازه حقیقت دارد. ولی خواهشم همین از دادر عزیز که من که شما را میبخشم. دیروز یک برادرم دستی مرا خپید، اکنون نهایش نمیگم به خاطر که با در راست برادرها سخت نرسن. موعظه را بود کردیم، دست ما بیرون در خپید و گفت حاجی مرا ببخشید، تا همین روزا من ترا دشنام میکنم. ما بخشیدم، از ما هیچی گپی ندارد. خیلی دشنام کننده ما پول داریم. خدا را شکر که شما ما را دشنام میکنین، خدا را شکر که شما ما را غیبت میکنین. من سیله قاپی ثواب شما را گرفته ازم، شما درک ندارید. خدا را شکر. شما گفتن بگیرید به خاطر سخن خدا، به خاطر حق بیان کردن، هر چی میگوین گفتن بگیرید. انشاءالله اینجا غلبه ما هست، اینجا ده انشاءالله برد ما هست. گرفته نشین دادر عزیز. برای این ما این برادرم بخشیدیم برای این سخنهای درشتی که در روی کاغذ آورده است. ولی از تو خواهش میکنم که اگه یک کاغذ دیگر بنویس، حضور خواهی تا بکن که تا انسان نبخشد، خدا او را نمیبخشد. و همین آیت تحقیق کن کنی من از کجا گفتم، آیا حقیقت دارد یا ندارد. خداوند همه شما را نگاه دارد دادرای عزیز، و همیشه خداوند به درد و به غم نگهتان دارد.